کائنات. خوشحالم که دوباره میبینمت. منم از دیدنت خوشحالم. اما خوشحال به نظر نمیرسی. بگو ببینم چی شده. راستش من همه تلاشمو کردم اما هنوز نتونستی که از گذشتت دل بکنی. من دلم خیلی تنگ شد برای اون لحظه ها، برای همه اون آدما، برای اون حسی که باهاشون داشتم. دلم برای گذشتم خیلی تنگ شده. انگار یه قسمتی از من هنوز اونجاست. من نمیتونم فراموش کنم. من میخوام که برگردم. خب همونطور که قبلا بهت گفتم، تو هر وقت که بخوای میتونی برگردی. واقعا میتونم؟ آره میتونی برگردی و هر چقدر که دلت بخواد گذشته‌تو تکرار کنی. اما من نمیخوام چیزی رو تکرار کنم. من میخوام برگردم که همه چی رو درست کنم. اما هیچ کس با برگشتن به عقب نمیتونه آینده بهتری بسازه. تو با برگشتن به گذشته، به آدما، به اتفاقاتی که گذشتن، اونا رو با خودت حمل نمی‌کنی. فقط خودتو تو گذشته‌ای که تموم شده اسیر می‌کنی و خاطراتی که تموم شدن رو تکرار می‌کنی. تو نمیتونی داستانی که تموم شده رو مدام بخونی و انتظار فصل جدیدی ازش داشته باشی. تو نمیتونی چیزی که تموم شده رو عوض کنی. پس من باید چیکار کنم؟ باید قبول کنی که یه سری از داستانا برای همیشه تموم شدن. یه سری از آدما برای همیشه رفتن. یه سری چیزا رو هر چقدر هم برگردی عقب و تکرارشون کنی نمیتونی پایانشون رو تغییر بدی، چون تموم شدن. گذشته دلیل داشته که گذشته. آدمایی که رفتن دلیل داشته که رفتن و تو باید اینو بپذیری. باید بپذیری که تموم شدن، چون که باید تموم میشدن. میدونی شاید تمام این پایان ها بهای شروع خیلی از چیزای قشنگتری باشه. فصل قبلی باید تموم بشه، فصل جدیدی شروع بشه. فصل جدید؟ میدونی به نظرم یه فرصت به فصل جدید زندگیت بده. از کجا معلوم شاید فصل جدید رو بیشتر از فصلای قبلی زندگی دوست داشته باشه. شاید داستان بعدی زندگیت خیلی قشنگتر از داستانای قبلی باشه. شاید آدماش نقش قشنگتری داشته باشه. یعنی ممکنه؟ آره معلومه که ممکنه. فقط کافیه به جریان زندگی اعتماد کنی. اینو یادت باشه پایان ها ترسناک نیستن. اونا نقطه اتمام نیستن. اونا آغازگر شروعهای جدیدن. فقط کافیه که بهشون اعتماد کنی.